درود به یکایک شما دوستان خوب و گل عزیزم در سر تا سر کره آبی و خاکی زیبای زمین. خدمتگزار شما، خادم شما مهرزاد هستم. دوستان عزیزم، با یک کار دیگه از مجموعه فرازمینی ها دقیقی در خدمتون هستم. بپردازیم به موضوع بسیار جذاب امروز. ماجرایی که امروز میخوام براتون تعریف کنم دقیقا مربوط میشه به 2 سال پیش در همچین روزایی. بله، 2 سال پیش در همچین روزایی اتفاق بسیار عجیبی در کشور انگلستان و شهر لندن افتاد. دوستان عزیز، نمیدونم چقدر خاطرتون هست که 2 سال پیش چه خبری بود که تیتر نخست تمامی خبرگزاری های معتبر جهان شد. یادتون نمیاد که اون خبر چه چیزی بود؟ ایراد نداره، من بهتون میگم. تعطیلی مرموز 3 روزه فرودگاه بسیار شلوغ گتویک در انگلستان، شهر لندن، درست در روزهای 19، 20 و 21 ماه دسامبر سال 2018 بود که به یک باره بدون هیچ گونه اعلام قبلی تمامی پروازهای ورودی و خروجی فرودگاه گتویک در انگلستان به حالت تعلیق در اومد و پروازها در این فرودگاه کنسل شد. بنا به محاسباتی که انجام شده، چیزی در حدود 60 میلیون پوند، بله 60 میلیون پوند استرلینگ یا همون پوند انگلستان، میزان خسارت این 3 روز تعطیلی برآورد شد. همچنین چیزی در حدود 1000 تا 1100 پرواز در این 3 روز لغو شد، اون هم در نزدیکی کریسمس. 140,000 انسان به مدت 33 ساعت در فرودگاه آواره شدند. خب پس میبینید که حادثه همچین کوچیکی نبوده. حالا چرا این فرودگاه به مدت 33 ساعت در 3 روز تمامی پروازاش به حالت تعلیق در اومد؟ چه اتفاق خاص و ویژه‌ای افتاده که دولت خسیس جهان، دولت بکن جهان، دولت انگلستان حاضر شده 60 میلیون پوند، چیزی در حدود 100 میلیون دلار خسارت رو به جون و دلش بخره و پرداخت کنه؟ نمیدونم، موضع رسمی کشور انگلستان و مقامات دولتی و همچنین پرسنل فرودگاه برای شما بیشتر قابل قبوله یا توضیح من و دیگر دوستان یوفولوژیستم؟ به همین دلیل هر دو رو خدمتتون میگم. در ابتدا اجازه بدید که ببینیم دولت کشور انگلستان، بریتانیای کبیر سابق، چه پاسخی برای این 3 روز تعطیلی مرموز داده. پاسخ رسمی فرودگاه بزرگ گتویک انگلستان در ارتباط با این 3 روز تعطیلی این بود که 2 فروند درون یا هواپیمای بدون سرنشین وارد حیطه هوایی فرودگاه شده و پروازها رو به مخاطره انداخته و مقامات فرودگاهی تصمیم گرفتند این 1000 پرواز رو تعلیق کنند تا مشکل این 2 فروند پهباد یا درون رو بتونن حل کنن. خیلی جالبه، نه؟ فرودگاهی که روزانه چیزی بین 750 تا 1000 پرواز خروجی و ورودی در کارنامه کاری خودش داره،
با دو فروند پهباد عاجز میشه و زمینگیر میشه و درشو گل میگیرن، تعطیل میشه. شما باور میکنید این پاسخو؟ منم تو موقعیت و زمانی که چند روز تنها به آغاز سال نو میلادی باقی مونده، یعنی در شلوغ ترین تایم کاری فرودگاه در طول سال، شب کریسمس. من نمیدونم دورجون بلا نسبت دولت انگلستان، مردم انگلستان و دیگر مردم کره زمین رو چه چیزی فرض کرده که همچین پاسخ شل و مسخره یا میده. انگار نه انگار ما تو سال 2018 خیلی راحت اگر پهبادی مشکل زا باشه میتونیم اونا رو کنترل کنیم. جوری مسئولین این فرودگاه بزرگ سخن گفتن که انگار در دوران تیرکمون ما انسان ها هنوز داریم زندگی میکنیم و پهبادها رو نمیتونیم کنترل کنیم. انگار نه انگار که حتی برای کنترل پهپادها در عقب مونده ترین کشورها در حال حاضر سلاحی وجود داره. نام این سلاح درون شیلده. خواهش میکنم برای دقایقی به این سلاح توجه کنید. نه شما توجه نکنید، شما بهتر از من میدونید. اجازه بدید مسئولین فرودگاه گتویک انگلستان که از وجود همچین سلاحی لابد بیخبر هستن توجه کنن، شما که بهتر از من میدونید. دیدید که چقدر سهل و آسون میشه یک پهباد رو کنترل کرد و سالم به زمین نشوند؟ لابد دولت انگلستان از وجود همچین اسلحه‌ای بیخبره. بگذاریم. پاسخ رسمی کشور انگلستان تا امروز، تا سال 2020، هنوز کماکان پرواز دو فروند درون یا پهباد اعلام میکنه و همچنین دو تن انسان نگونبخت رو هم برای اینکه نشون بدن حرفشون کاملا درسته قربونی کردند و دستگیر کردند. دولت انگلستان 60 میلیون پوند یا چیزی در حدود 100 میلیون دلار تنها برای پرواز دو فروند درون متقبل شده. خب همونجور که شما الان به این حرف من خندیدید و باور نکردید، خیلی هم مانند شما این پاسخ دولت انگلستان رو باور نکردند و بهش خندیدن. از شانس بد دولت و کشور انگلستان، ملکه بزرگ، یه مسافری که توی یکی از این 625 پروازی که به تعلیق در اومده بود، بانوی خبرنگار شجاعی بود که قصد داشت به تعطیلات کریسمس بره، که در فرودگاه اسیر و زمینگیر شد. این بانوی شجاع خبرنگار در همون فرودگاه تصمیم میگیره که تحتوی این ماجرا رو در بیاره و دلیل تعطیلی فرودگاه رو بفهمه. دو سال تمام این قضیه رو پیگیری میکنه تا اینکه سرانجام در 1 دسامبر 2020 نتیجه تحقیقات دو ساله خودشو در روزنامه گاردین منتشر میکنه. گزارش این بانوی خبرنگار بسیار مفصل و طولانیه.
خلاصه و چکیده تحقیقات 2 ساله این بانو به این شکله که در 3 روز تعطیلی روزهای 19، 20 و 21 دسامبر حداقل 765 پرواز که از پیش برنامه ریزی شده تعلیق شده، چیزی بالغ بر 110,000 تن انسان از پروازهای خودشون محروم شدن. در حدود 100 میلیون دلار امریکا این واقعه خسارت به دولت انگلستان تحمیل کرده. نتیجه تحقیقات 2 ساله این بانو پاسخ دولت انگلستان رو به چالش میکشه و دلیل اعلامی دولت انگلستان یعنی پهباد یا درون رو دلیل پوچ و مسخره‌ای میدونه. ایشون در ادامه تحقیقات خودش متوجه میشه که در شب حادثه در دقایق نخستین تعطیلی فرودگاه از جانب دولت و ارتش انگلستان یک واحد نظامی ویژه که در کار شناسایی و رهگیری و همچنین به زمین نشوندن هواپیماهای بدون سرنشین بسیار کار کشته و چیره دست بودند و به انواع و اقسام فناوری‌های روز هم تا دندان مسلح بودند به فرودگاه گتویک اعزام شده. در کمتر از 5 دقیقه حتی پیش از اینکه تمامی دستگاه‌های خودشونو این تیم ویژه بتونن مستقر کنن، این گروه 2 فروند هواپیمای بدون سرنشین ناشناخته بیگانه رو در بالای سطح فرودگاه به راحتی با چشمان غیر مسلح تشخیص میدن. بعد از دقایقی هم 1 فروند هواپیمای بدون سرنشین دیگر رو هم این گروه شناسایی میکنه. این 3 فروند اشیاء ناشناخته پروازی ساعتها بدون حرکت در بالای محوطه فرودگاه به طور کاملا ساکن و ثابت ایستاده بودند و کمترین حرکتی نمی کردند. بعد از شناسایی این 3 فروند اشیاء ناشناس پرنده، این گروه ورزیده و کارکشته نظامی با پیشرفته ترین ادوات و تجهیزات خودشون تصمیم میگیرند که این اشیاء ناشناس پرنده رو به کنترل خودشون در بیارن. این گروه ساعتها تلاش میکنه اما وسایل این گروه نظامی برای به کنترل درآوردن ناتوان عمل میکنه. حتی به وسیله بیسیم از مرکز خودشون تقاضای نیروی کمکی با تجهیزات ویژه تر میکنن اما اونها عاجز میشن و درمونده میشن. در ادامه گزارش این بانو ما میخونیم که ایشون بعد از مدتی به خاطر سفارش دوستی موفق میشه با 1 تن از درجه داران گارد حفاظتی فرودگاه ارتباط برقرار کنه. این نیروی امنیتی فرودگاه که ترجیح میده نام خودش محفوظ و پوشیده بمونه به این بانوی خبرنگار میگه که خود دولت انگلستان و همچنین گارد محافظتی فرودگاه به هیچ وجه تا به امروز باور ندارند که پهپادها دلیل تعطیلی فرودگاه باشند. این درجه‌دار امنیتی فرودگاه به این بانوی خبرنگار در ادامه میگه که دلیل 3 روز تعطیلی این فرودگاه تنها و تنها وجود 3 فروند هواپیمای ناشناخته بیگانگان بود. در ابتدا نیروی پلیس و ارتش بسیار تلاش کردند که این پهپادها رو به کنترل خودشون در بیارند اما هر چقدر تلاش میکنن از به کنترل آوردن عاجز میشن. سرانجام
بعد از مشورت با سران بلندپایه مملکت تصمیم می‌گیرند که دست از فعالیت بیشتر بکشند و تنها فرودگاه رو تعطیل کنند و اونها هم فرودگاه رو تعطیل می‌کنند تا اینکه بعد از 3 روز سرانجام این اشیاء ناشناس پرنده خودشون راه خودشون رو میگیرند و میرند. این درجه‌دار امنیتی فرودگاه به این بانوی خبرنگار در ادامه میگه که برای حفظ امنیت خود مسافرها و همچنین امنیت کشور ما مجبور شدیم که به مردم دروغ بگیم. در مدت 33 ساعت ما تمامی تلاش خودمون رو کردیم که به کنترل خودمون در بیاریم، اما از کنترل اونها عاجز شدیم. تصمیم گرفتیم که دست از تلاش بیهوده بکشیم تا اینکه سرانجام اون اشیاء ناشناس پرنده که معلوم نبود از کجا و به چه شکل به داخل فرودگاه اومدند، از همون طریق هم فرودگاه رو ترک کردند. هنگامی که از خروج محوطه فرودگاه کاملا یقین حاصل کردیم، بلافاصله پروازها رو در کمتر از 15 دقیقه ما به حالت نرمال و عادی برگردوندیم. شما دوستان عزیزم رو نمیدونم، اما من بعد از شنیدن این ماجرا خیلی به فکر رو رفتم. آیا واقعا بیگانه ها تا این حد به ما نزدیک هستن که میتونن ساعتها روزها روی باند فرودگاه بی حرکت همینجوری بمونن؟ حقیقتش این مسئله خیلی برام عجیب بود. شاید تو دوست عزیز من هم که به بیگانه ها باور نداری، بعد از شنیدن این ماجرا به فکر افتادی آیا واقعا بازدید کننده های ما از جهان های دیگه توی فرودگاه ها داریم؟ بازدید کننده هایی که میتونن یک ترمینال هوایی رو فلج کنن؟ این پرسش ها بود که بعد از این ماجرا منو حسابی مشغول و درگیر خودش کرد و تصمیم گرفتم تا ته و توه این قضیه رو در بیارم که آیا واقعا بیگانه ها دوروبر فرودگاه های ما و هواپیماهای ما پرسه میزنن؟ چه شواهد و مدارک دیگه ای از حضور اونها در فرودگاه ها و یا در کنار هواپیماها موجوده؟ دوستان، مجله معتبر فوربس در نسخه آمریکای شمالی خودش در ماه سپتامبر سال 2020 مقاله ی نوشت که در اون مجموعه ای از مشاهدات خلبانها و پرسنل پرواز از حضور بیگانگان رو توصیف کرد. در این مقاله ما میخونیم که در بین سالهای 2015 تا 2019 موارد بیشماری از رویت بیگانه ها در فرودگاه ها و در کنار هواپیما ها از جانب پرسنل فرودگاه و همچنین خلبانان، مهمانداران و مسافران پرواز گزارش شده. در این مقاله همچنین نوشته شده که بیگانه ها هنگامی که به هواپیما ها نزدیک میشن به طور بیش از حد خطرناک و چالش برانگیز سعی دارن در کنار پروازها مانور بدن. ایمیل های اداره هواپیمایی فدرال آمریکا نشون میده که در ماه سپتامبر سال 2019 موارد بیشماری از رویت بیگانه ها در کنار هواپیما ها توسط خلبان ها و همچنین خدمه پرواز گزارش شده. به قدری موارد رویت بیگانه ها در کنار پروازها زیاد و بیشماره که این احتمال رو میدن هر خلبانی که در حدود 10,000 ساعت پرواز داشته باشه حداقل 2 بار بیگانه ها رو در کنار پرواز و هواپیمای خودش احساس کرده و اونها رو از نزدیک دیده. علاقه اونها به صنعت پرواز کم کم داره نگران کننده میشه، چون بیگانه ها در هنگام پرواز به قدری به پروازها نزدیک میشن که در هر لحظه احتمال یک تصادف هوایی میره، تصادفی که میتونه عاقبت تلخی و رقم بزنه. حوادثی که در فرودگاه گتویک روی داده گویا تنها مورد حضور بیگانه ها در فرودگاه ها نیست.
در روزهای اخیر از طریق رسانه‌های مختلف کشور انگلستان یک حادثه قابل توجه دیگری گزارش شده که ممکنه این حادثه به فاجعه‌ای بزرگتر منجر بشه. این واقعه در روز اول نوامبر سال 2020 اتفاق افتاده که یک هواپیمای ایرباس از نوع A320 در حالی که قصد نزدیک شدن به فرودگاه برای فرود رو داشته، ناگهان خلبان با یک شیء ناشناخته برخورد میکنه. خلبان این پرواز گزارش میده که شیء گوی مانند براقی هنگامی که من قصد فرود در فرودگاه لیدز برادفورد در کشور انگلستان رو داشتم به هواپیمای من نزدیک شد. مانورهای بسیار خطرناکی رو در نزدیک هواپیما میداد. من به عنوان خلبان هر لحظه احتمال تصادف رو میدادم. بعد از این گزارش نیروی هوایی انگلستان این مورد رو در کاتگوری آ یعنی در اتفاقات بسیار پرخطر طبقه بندی میکنه، اتفاقاتی که شاید منجر به کشتن هزاران انسان بشه. روز بعد در دوم نوامبر 2020 هواپیمای تجاری دیگه‌ای، اون هم از نوع 320، هنگامی که قصد نزدیک شدن به فرودگاه مکزیکو سیتی رو داشت، تصویر عجیبی به وسیله دوربین یکی از مسافران ثبت و ضبط میشه. در این تصویر ما یک شیء کروی درخشان رو میبینیم که به فاصله چند سانتی متر از زیر بال هواپیما با سرعت سرسام‌آوری رد میشه. سرعت این شیء به قدری زیاده که شاید بدون کم کردن سرعت ویدیو نشه تشخیصش داد. فاصله این گوی نورانی با بال هواپیما به قدری کمه، تنها کافی بود که خلبان مقداری در حد 2-3 سانتی متر به راست یا به چپ منحرف می شد. اون وقت تصادف این گوی با بال هواپیما حتمی بود. اما اینها تنها مواردی نبود که من امروز براتون گزارش دادم. شاید یکی از جدیترین و مهمترین این گونه مواجه ها با فرازمینی ها در فرودگاه ها مربوط میشه به واقعی مهمی که در 31 اکتبر سال 2000 رخ داد. هواپیمایی که از سنگاپور به مقصد شهر فرشتگان یعنی لس آنجلس قصد پرواز داشت. در شب 31 اکتبر سال 2000 دقایقی مونده به ساعت 11 شب هواپیمای سنگاپوری با شماره پرواز 206 که یک بوینگ 747 از نوع 400 بود قصد سفر و پرواز به شهر لس آنجلس رو داشت. در اون شب هوا کاملا بارونی و ابری بود. مسئولین فرودگاه در ابتدا قصد داشتند به دلیل شدت بارش شدید باران این پرواز رو معلق کنند، اما به دلایلی این پرواز به تعویق نیفتاد و هواپیما با اندکی تأخیر به سمت باند پرواز برای تیک‌آف حرکت کرد. در این پرواز 179 مسافر که اغلب اونها شهروندان سه کشور امریکا، سنگاپور و تایوان بودند حضور داشتند. دقایقی از اجازه پرواز نگذشته بود که ناگهان باند فرودگاه تبدیل به یک جهنم مهیبی از آتش شد. شدت انفجار به حدی بود که غیر قابل توصیف بود. در اون دقایق کسی به درستی نمیدونست که چه حادثه‌ای باعث این انفجار شده. تصاویری رو که دارید مشاهده میکنید شدت این انفجار و این آتش‌سوزی رو شاید به خوبی داره نشون میده. این تصاویر توسط مسافرین یک پرواز دیگه که به فرودگاه وارد شدند گرفته شده. هواپیما به 3 تکه تقسیم شد.
شدت آتش سوزی به قدری زیاد بود که از چندین ایستگاه آتش نشانی تقاضای کمک و امداد شد. امداد رسانی به این هواپیما بسیار دشوار بود چون در همون لحظه هوا کاملا بارونی بود، اما این بارون نه تنها به خاموش شدن این آتش ها کمک نمی کرد، بلکه طوفان هایی که می وزید باعث می شد هر لحظه این آتش سوزی گسترده تر و مهیب تر بشه. چند آتش نشان قهرمانانه خودشون رو به وسط آتش انداختند و تونستند برخی از مسافران رو نجات بدن. خاموش کردن این آتش مهیب تا ساعت 6 صبح به درازا کشید. این حادثه هولناک منجر به کشته شدن 81 تن انسان شد. 98 تن از مسافران سوخته، دست و پا شکسته از این حادثه جون سالم به در بردند. شرکت هواپیمایی بوئینگ یک تیم از کارشناسای خودشو برای پی بردن به علت این انفجار عازم کشور تایوان کرد. نحوه قرارگیری هواپیما و نوع تکه تکه شدن این هواپیما ماجرا رو کاملا عجیب تر می کرد. بازخوانی جعبه سیاه پرواز هم چیزی رو مشخص نکرد. خلبان این پرواز بیش از 11235 ساعت پرواز داشت. گزارش پایانی شرکت هواپیمایی تایوان دلیل رو برخورد هواپیما با یک دستگاه جرثقیل گزارش کرد، اما این گزارش بلافاصله مورد تمسخر همگان قرار گرفت، چرا که از عکسایی که از اون جرثقیل به دست اومده کاملا مشخصه که جرثقیل سالم بر سر جای خودش ایستاده. حال اینکه اگر این جرثقیل علت تکه تکه شدن این هواپیما بود، خود جرثقیل هم باید کاملا یا ذوب میشد یا تکه تکه میشد، در حالی که جرثقیل به هیچ وجه آسیب ندیده و در سر جای خودش بود. اما حقیقت ماجرا چه چیزی بود؟ حقیقت ماجرا این بود که هنگامی که تیم آتش نشانی برای نجات مسافرین وارد باند فرودگاه شدند، برای دقایقی تونستند با خلبان پیش از مرگش سخن بگن. در اون دقایق خلبان چیزی رو گفت که تا به امروز هنوز کسی جرأت بازگو کردن دوباره اونم حتی نداره. خلبان می گفت که همه چیز مرتب بود. هنگامی که ما برای تیکاف داشتیم حرکت می کردیم، به ناگهان یک توپ فلزی نقره‌ای در ارتفاع 5-6 متری از سطح زمین کاملا ثابت و ساکن به جای خودش ایستاده بود. ما از روی زمین بلند شده بودیم و دیگه نمیتونستیم کاری کنیم. تنها امید ما این بود که این توپ مسیر خودش رو تغییر بده، اما این جسم کروی ناشناخته ساکن و ثابت به جای خودش باقی موند و ما با اون برخورد کردیم. این توپ فلزی شفاف نقره‌ای به بال سمت چپ ما برخورد کرد. بله، علت این حادثه تنها و تنها برخورد این جسم کروی فلزی رنگ با هواپیما بود. اما دولت تایوان، کشور سنگاپور و همچنین کارشناسان پرواز شرکت بوئینگ با وجود اینکه این قضیه رو میدونستند تا به امروز سکوت کردند و چیزی نگفتند. اما دوستان، اینها چند مورد نیستند. شاید هر روز ما باید منتظر یک برخورد و یک سانحه هوایی باشیم. چطور؟ خواهش میکنم به این تصاویری که در ادامه به شما نشون میدم دقت کنید. همه اینها میتونه منجر به یک حادثه دلخراش بشه.
اونو نیست در آورو دیدید؟ نظر شما در رابطه با این اجسام ناشناس پرنده چه چیزیه؟ آیا این اجسام ناشناس پرنده به عمد با هواپیماها چنین کارهایی میکنن؟ یا کنجکاوی و فضولی بیش از حد اونهاست که هر از چنگاهی باعث وقوع همچین ماجراهایی میشه؟ چرا اونها این همه به پروازهای ما حساس هستند؟ چرا انقدر با هواپیماها قایم موشک بازی میکنند؟ دنبال چه چیزی در این پروازها هستند؟ از اینکه منو تا پایان و انتهای این کار مانند همیشه همراهی کردید از شما بی نهایت تشکر، سپاس و قدردانی میکنم. امیدوارم توفیق دیدار شما عزیزانم رو از نزدیک روزی داشته باشم. دوستدار یکایک که شما، خدمتگزار همیشگی شما، مهرزاد.